آلمانیا نجات پرستن، آلمانیا خسیسن، آلمانیا سردن، آلمانیا خیلی افسردن. Wir Deutschen sind nicht geizig, wir kaufen uns nur wenig Luxusgüter, wir achten aber bei dem, was wir uns kaufen, auf Qualität, dass es gute Sachen sind. یه بار یه جایی شنیدم که آلمانیا خیلی خسیسن. دروغ میگی، به خدا دروغ میگی، به علی دروغ میگی. دلشون نمیاد یه سنت پول خرج بکنن و همیشه تو هر چیزی جنبه اقتصادیشو نگاه میکنن. اشتباهه. آلمانی ها کیفیت زندگیشون بالاه، اما خرج چیزای لوکس نمیکنن. مثلا طرف کار میکنه، آخر هفتهشو میخواد با خانوادهش بگذرونه یا تعطیلات میگیره، میخواد برای آخر هفته‌ای که میخواد با دوستان یا خانوادهش بگذرونه یا موقعی که مرخصی و تعطیلات داره لذت ببره از زندگیش. هزینه نمیکنه مثل یه سری از دوستان مبل سلطنتی بگیره بذاره تو خونش، کریستال فلان بگیره بذاره تو ویترین خونش، یا مثلا یخچال سایت بای سایت از واجبات زندگیش باشه. اصلا چیزای لوکس اینطوری رو شما توی آلمانیا پیدا نمی‌کنی. اینا کار میکنن، درآمد دارن، به جای اینکه خرج چیزایی که شاید اصلا به دردشون هم نخوره و فقط جنبه لوکس داشته باشه، میان اون درآمدی که دارن رو خرج مسافرت‌های خوب میکنن، گشت و گذار خوب میکنن، کیفیت زندگی و استاندارد زندگیشون رو میبرن بالا. تموم شد. خیلی تاثیرگذار. Wir haben auch Spaß und wir machen auch Spaß. Mit dem Geld, was wir verdienen, gehen wir gerne mit Freunden und Familie essen, gehen raus, gehen was trinken, gehen in die Diskothek und freuen uns über unser Leben. شاید شنیده باشید که آلمانیا تفریح کردن بلد نیستن. من نمیدونم این از کجا در اومده، ولی باید بگم آلمانیا خیلی اتفاقا بهتر از ماها بلدن تفریح بکنن. فقط تفریحشون تعریفش فرق میکنه با تفریحی که ما میشناسیم. مثلا شما توی ایران هتلت سر میره، ماشین رو ور میداری میری دور دور میکنی، میری تو خیابون میچرخی. اینا یه همچین کاری نمیکنن. اینا یه کاری که هیچ سودی و هیچ جنبه منطقی نداره رو انجام نمیدن. اینا هم بلدن تفریح کنن. تفریحاتشون کنسرت میرن، تئاتر میرن، با فک و فامیل و دوستا و آشناهاشون میچرخن. رستوران رفتن یکی از بهترین تفریحاتیه که دارن و خیلی علاقه‌مندن که تو رستوران برن و بشینن دور هم دیگه با حالا اون کسانی که حالا یا فامیلشونه یا خانواده‌شونه یا دوستانشونن وقت بگذرونن. توی بارها میشینن، آبجو میخورن. آبجو خوردن یکی از تفریحات آلمانیاست. اصلا کلا خوردن و نوشیدن رو خیلی دوست دارن اینا. پس تفریح هم میکنن، فقط الکی تو خیابون نمیچرخن. این هم یکی دونه از اون شایعاتی بود که ما شاید باور کرده باشیم. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن. این فکر اشتباه که توی آلمان ساعت 6 یا 8 شب همه جا تعطیل میشه و دیگه هیچ کسی تو خیابونا نیست یا هیچ مغازه باز نیست، کاملا اشتباهه. اینجا توی روستاها شاید بعضی از روستاها که خیلی کوچیک باشن ساعت 6 بعد از ظهر یا 7 بعد از ظهر فروشگاهشون ببندن. اونم تازه یکی دو تا فروشگاه بیشتر نداره برای اینکه کسی دیگه نمیاد خرید کنه، برای همینم میبندن. اما تو شهرهای معمولی، تو شهرهای بزرگ، تو همین شهر دورتموند که من زندگی میکنم، فروشگاه نرمال ساعتشون ساعت 8 شبه، ولی بعضی از فروشگاه هستن تا 9 شب باز هستن و بعضی از فروشگاه بزرگتر مثلا کافلند که مرکز خرید بزرگتریه برای خرید مایحتاج، در طی هفته تا ساعت 12 شب باز هستن. پس این یک شایعه است، یک چیز اشتباهیه که ما یا ایرانی ها یا خارجی هایی که داخل آلمان هنوز زندگی نمی‌کنن در مورد آلمان فکر میکنن. Sonntags und feiertags kann man bei uns auch zum Arzt gehen oder zur Apotheke. Im Umkreis von 5 Kilometern hat immer eine Apotheke auf oder ein Arzt hat Notfalldienst und dann können wir auch zum Arzt, zur Apotheke und unser Leben weitergestalten. در ارتباط با
روزهای تعطیل یا یک شنبه ها یا یه وقت احیانا تعطیل رسمی باشه که خیلی کم البته تعطیلات رسمی داره کشور آلمان، این یک باور اشتباهیه که شما روزهای یک شنبه یا روزهای تعطیل همه چی تعطیله و هیچ چیزی دسترسی ندارید. دیگه ما واجبتر از دکتر و داروخانه که نداریم. حتی روزهای تعطیل و روزهای یک شنبه یه لیستی رو دارن داروخانه ها تو هر محدوده و تو هر منطقه به شعاع 5 کیلومتر جایی که شما زندگی میکنید همیشه هستن داروخانه ها و یا مطب هایی که تو هر حالا تخصصی به شما خدمات ارائه میدن. شما به صورت شیفتی کار میکنن، یعنی فقط شما کافیه که توی اینترنت این لیست رو سرچ بکنید و پیداشون بکنید و بدونید که تو شعاع 5 کیلومتری شما کدوم داروخانه الان داره کار میکنه یا کدوم دکتر هست که شما بتونید تو روز تعطیل بهش مراجعه کنید. و حتی روزهای نرمال از ساعت 6 بعد از ظهر که داروخانه ها یا دکترها تعطیل میشه مطبشون، شما همیشه دکتر کشیک یا بیمارستان کشیک یا داروخانه‌ای که در نزدیکی شما به صورت شبانه روزی تا فردا صبحش تا اون موقع که همه جای دیگه باز میکنن باز باشه و شما بتونید داروتون رو تهیه بکنید، میتونید به راحتی پیدا بکنید. از اونجا تا اینجا اومدی، یه نگاه بکن اون پایین اون پایین یه نگاه بکن. اگر ساب نداری بسابش، اگه ساب داری یه لاک خوشگل بزن پاش، بریم بقیه‌شو ببینیم. این یکی خیلی سخته، از کجا در اومده رو نمیدونم، چطوری شده که یه سریا به این فکر میکنن یا همچین ذهنیتی اومده تو ذهنشون یا همچین فکری اومده تو ذهنشون نمیدونم، ولی آلمانیا بی بند و بار نیستن. دیگه به درد نمیخوره این دنیا. اگر یک زنی یا مردی حلقه تو دستش باشه هیچ کسی بهش پیشنهادی نمیده. اگه یه نفر حتی یه نفر تو خیابون ببینه، توی کافه‌ای ببینه، جایی ببینه خوشش بیاد، ازش میپرسه. اگه طرف بگه من نامزد دارم، ازدواج کردم، بچه دارم، حالا بچه نه منظورم که پارتنر دارم، شریک زندگی دارم، عذرخواهی میکنن میرن، گیر نمیدن. چیزی به اسم دنبال زن شوهردار یا مرد شوهردار غر زدن اینجا نیست. اینا یه جای دیگه است جاش، اینجا نیست. اینا بی بند و بار نیستن. در آن واحد با 2 نفر نیستن. در آن واحد شوهر داشته باشه یا زن داشته باشه، دوست دختر دوست پسرم این بغلش داشته باشه، نیستن. اصلا و ابدا تو فرهنگ آلمان یه همچین چیزی وجود نداره. میریم سر بزرگترین چیزی که ما در مورد آلمانیا همیشه شنیدیم که نژاد پرستن. نمیدونم چجوری اینو بخوام توضیح بدم که بابا نیستن. چجوری توضیح بدم که به یه سریا از دوستان بر نخوره، یه سریا به یک چشم و یه جنبه دیگه‌ای برداشت نکنن. نه، آلمانیا نژاد پرست نیستن. آلمانیا هم البته شاید قبلا اون حزبی که بود اسمشو نمیارم بوده، شاید که نه حتما بوده، ولی الان آلمان داره کلی هزینه میکنه، کلی داره به قول معروف باج میده که بهش دیگه نگن نژاد پرست. توی آلمان ما شهروند درجه 2 درجه 1 نداریم. هر کسی به محض ورود به آلمان، دانشجو، پناهنده است، نمیدونم اقامت کاری داره، مهاجرت کرده، هر چی که هست، یک شهروند مثل بقیه، حقوق برابری رو نسبت به بقیه داره. حالا این وسط یه سری از دوستان عزیزی هستن که مثلا هم میگن نه اینا نژاد پرستن، من رفتم تو فلان اداره یا فلان شرکت درست جواب منو ندادن، خیلی بد با من برخورد کردن. نه عزیز من، موقعی که نه آلمانیا، هر کشور دیگه ای وقتی ببینه به شما داره امکانات میده و شما رو ساپورت میکنه و هر امکانات و هر نیازی که داره برطرف میکنه، یه معامله بده بستونه دیگه. میگه من با این دست دارم به تو میدم یک چیزی رو، در ازای اون در وقت خودش هم تو هم به من یه بازگشتی داشته باشی، یه چیزی رو به من برگردون. میبینن که طرف اومده اینجا نه کارآموزی میره ببینه، نه شغلی رو یاد میگیره، نه کار میکنه، فقط داره از پول بیکاری استفاده میکنه و هر موقع بهش میگن کار کن نمیره کار بکنه. برای همینم وقتی که میره توی یک اداره‌ای باهاش خیلی بد برخورد میکنن. بازم تازه بدم برخورد نمیکنن، یعنی اینطوری نیست که توبیخش بکنن یا چی، ولی یه مقدار رفتارشون تغییر میکنه نسبت به رفتاری که با بقیه دارن. وقتی میبینن شما یک آدم اکتیوی هستی اینجا و داری تلاش میکنی که توی این جامعه یک شهروند مفید باشی، ساپورتت میکنن.
بدون اینکه برات محدودیتی بذارن ساپورتت میکنن. میگه چه کاری دوست داری انجام بدی، من میفرستم یاد بگیری، هزینه‌تم میدم، خرج خونه‌تم میدم، حقوقتم بهت میدم، همه امکاناتو در اختیارت میذارم که تو فکرت آزاد باشه، بتونی یک شغلی رو با آگاهی خوب، با دانش خوب یاد بگیری، بعد مفید باشی برای این جامعه. پس آلمانی‌ها نجات پرست نیستن. من تا الان از هیچ آلمانی دور برم، از هیچ همسایه‌ای، از هیچ همکاری چیزی رو، سیگنالی رو دریافت نکردم که بگم اینا نجات پرستن پس اصلا جای خوبی نیست. نه، همه چیز برمیگرده به رفتار خود شما تو این کشور و هر کشور دیگه ای. پس اینم یه شایعه بیشتر نبود. Ja, jeder ist in Deutschland willkommen. Wir glauben immer an das Gute im Menschen. Und wenn ein Mensch lügt oder schlechte Sachen macht, ist der Mensch selber dafür verantwortlich und muss auch die Konsequenzen dafür tragen. آقا به خدا آلمانیا خنگ نیستن. اگر میبینی که داره به تو همه چی میده، بعد تو سر کار نمیری، همینطور حقوق مفت ازش میگیری، میری برای خودت کار سیاه میکنی تو فلان رستوران و فلان پیتزا فروشی و فلان پیش فلان رفیقت یه پول سیاهی هم میگیری، سر وقتش مسافرت پناهنده شدی ولی مسافرتت به کشور خودت هم میری، همه این کار رو انجام میدی، بروت نمیارن. دلیل بر این نیست که خنگن، دلیل بر اینه که میگن آقا تو یه آدمی، به عنوان یه آدم بهت احترام میذارن. میدونن خیلی هم این کارا رو میکنن ولی میگن قانون ما اینه، همه خوبن مگه اینکه عکسش ثابت بشه. برعکس قانون بعضی کشورها که میگن همه متهم و بدن مگه اینکه عکسش ثابت بشه، اینا میگن نه آقا همه خوبن تا قبل اینکه عکسش ثابت بشه. حتما باید با سند و مدرک به این نتیجه برسن که تو این کار اشتباه رو داری انجام میدی. حالا این کار اشتباه کوچیک باشه بزرگ باشه کاری به این نداریم، حتما باید با سند و مدرک به این نتیجه برسن. ولی میدونن تو داری این کارو میکنی. اگه برود نمیارن نشون بر خنگی نیست، نشون بر این که میگن اینم یه آدمه مثل بقیه و ما نمیتونیم بریم همینطوری بدون که سند محکمی تو دستمون باشه بهش بگیم خیرشو بچسبیم بگیم داری فلان کارو میکنی. یه خورده پس باید به این قضیه نگاه کرد. خنگ نیستن، اتفاقا خیلی هم باهوشن، به وقتش مو از ماست میکشن. Wir arbeiten nicht wie ein Traktor, wir machen auch Pause, haben unseren Spaß auf der Arbeit, aber wir schaffen auch unsere Arbeit mit gutem Gewissen. تراکتور وسیله‌ایه که باهاش کارهای سخت میکنن و 24 ساعته در حال زمین شخم زدن و کار کردن. وقتی میخوان بگن یه نفر خیلی سخت کار میکنه میگن مثل تراکتور کار میکنه. آلمانی‌ها مثل تراکتور کار نمیکنن. فرق کارشون با ایرانی‌ها، من میگم ایرانی‌ها چون توی ایران کار کردم، زندگی کردم، برای همین میدونم چه شکلیه. شما 8 ساعت کار مفید یک کارمند اداره رو اگر در نظر بگیرید، اون موقع ها، الان نمیدونم شاید الان بهتر شده باشه، نمیدونم الان چه شکلیه، ولی اون موقع از 8 ساعت کار مفیدی که یک کارمند اداره یا یک کارمند یک شرکتی باید میداشت، شاید 1 ساعت اون وسط هم به کارش میرسید و بقیه وقتش میرفت برای چای خوردن، وقت نمازه، وقت نهاره، نمیدونم خانومم زنگ زده، شوهرم زنگ زده، برادرم فلانه، دوستم اومده، یا بلند میشد دمپایی رو پاش میکرد راه میافتاد مثلا از این راه رو به اون راه رو و کار مفیدشون 1 ساعت بیشتر نبود. ولی اینجا تو 8 ساعت و نیمی که شما در روز باید کار بکنی که نیم ساعتش تایم استراحتته، معمولا 99% جاهای که محیط کاری هستش، شرکت یا اداره است یا هر جایی هست، معمولا 99%ش دارن کار میکنن، یعنی واقعا کار مفید انجام میدن. میگه در زمان کار باید کار کرد. پس مثل تراکتور کار نمیکنه، داره نرمال کار میکنه، خیلی نرمال داره کار میکنه. فقط زندگیشون کار نیست، در زمان کار کار میکنن، در زمان استراحت میکنن. اگر من همکارم به فرض داره استراحت میکنه، برم ازش بخوام یک چیزی رو در مورد کار بپرسم، میگه من دارم استراحت میکنم. شاید جوابش خیلی هم ساده باشه ها، یعنی شاید تو 2 تا کلمه بتونه جواب منو بده، ولی میگن من جواب نمیدم، دارم استراحت میکنم. همونطور که ساعت کاریشون براشون مهمه، ساعت استراحت هم مهمه. در زمان تفریحشون هم تفریح میکنن، یعنی هر چیزی جای خودشو داره و همین نرمال کار کردنشون این اجازه رو بهشون میده که دیگه 2 شغله و 3 شغله نباشن. یه جا کار میکنه، ساعت کارش که تموم شد میره به زندگی شخصی خودش میرسه. پس آلمانی‌ها مثل تراکتور کار نمیکنن. اینم باطل شد.
Also wir sind ehrliche Menschen, wir reden nicht hinterm Rücken, wir sagen es den Leuten direkt ins Gesicht und können uns auch danach wieder umarmen, wenn auch mal ein böses Wort fällt. یک چیز دیگه ای که مونده اینه که آلمانی‌ها آدمای یخ و سردی هستن. یخ و سرد. من صبح که خونم میرم بیرون، همسایه است، غریبه است، تو خیابونه، تو کوچه است، هر کی رو من ببینم سلام میده، یا من سلام میدم یا اون سلام میده با لبخند. ندیدم تا حالا این یخی و سردی رو. نه سردن نه یخن، خیلی هم اجتماعی هن. اما تو روت چاکرم نوکرم مخلصم نمیکنه پشت سرت یه جور دیگه باشه. این وضعیت درست نیست آقا. این وضعیت زشته، کثیفه، مستهجنه. این چه شرایطی آخه؟ همونطوری که میبینیش باهات همونطوره، زیرا به تو نمیزنه، دنبال اینی که زیر پاتو خالی کنه نیست، تملق و چاپلوسی هم نمیکنه. اگر گرم بودن منظور تملق کردن و چاپلوسی و نوکرم چاکرم الکیه، آره نیستن، سردم. ولی اگر واقعا یه آدمی اونطوری که هست، اون حسی که نسبت به تو داره رو تو رود میگه، اگه با از تو خوشش میاد بهت میگه، اگر بدت میاد بهت میگه، اگر تو رود چاکرم نوکرم نمیکنه و پشت یه جور دیگه باشه، این اسمش سرد بودن. جمله‌ام یادم رفت اصلا چی میخواستم بگم. در کل اینا اینطوری نیستن، سرد نیستن، اینا نرمالن. شاید بعضی از دوستان تو فرهنگ‌های دیگه فکر کنن که چاکرم نوکرم کردن و جلو روی شکلی باشن و پشت روی شکلی باشن فکر میکنن اون یعنی گرمی. نه، اینا این شکلی نیستن و آدمای اتفاقا شوخی هم هستن، منتها جنس شوخیشون با شوخی‌های ایرانی‌ها فرق میکنه، جنس شوخی فرق میکنه. برای همینم برای یه سری از ماها قابل فهم نیست این قضیه و فکر میکنیم اینا آدمای سردی هستن. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه و تونسته باشه چند تا از شاید باورهای غلطی که در مورد فرهنگ آلمان و مردم آلمان شاید داشته بودید درست کرده باشه براتون و با سابسکرایب کردن کانال و لایک کردن ویدیو منو حمایت کنید تا بتونم ویدیوهای بهتری براتون درست بکنم. مواظب خودتون و دلتون باشید و روز خوبی داشته باشید. تا ویدیو بعد میبینمتون.